سپاس بر تو که پولاد بی خلل بودی، روان چو کوره خورشید شعله ور کردی. به کارنامه ایام قصه‌ات باقی است، حدیث عمر اگر چند مختصر کردی. سپاس بر تو که در بندهای ابلیسی فرشته بودی و در دام مکر نفتادی. به بازجویی در دادگاه در زندان دلا دقیقه آخر چو کوه استادی. حساب خویش نکردی به کارزار بزرگ، تمام عمر چو سرباز جان به کف رفتی. همیشه در صف یاران خلق جاویدی، اگرچه باطن رنجور خود ز صف رفتی. در آن دیار که روز است تیره و غمگین، مقام راحتی و جای شادکامی نیست،